دوستان عزیز سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. من مزدک هستم و امروز میخواستم در مورد جان جونز صحبت کنم و اتهاماتی که بهش وارد شده. همچنین میخواستم در مورد این صحبت کنم که اگر مجرم شناخته بشه چه اتفاقی میتونه واسش بیفته، چون که اینجوری که من دارم میخونم حتی میتونه 1 سال زندان بشه. حالا کامل در مورد این جریان توی این ویدیو صحبت میکنم و بعد از اونم میخواستم به چند تا از سوالای شما عزیزان جواب بدم. همین الان میتونین برین توی کامنت ها نگاه کنین، اونجا من قشنگ نوشتم در مورد چه چیزایی توی این ویدیو صحبت کردم، چون که امکان داره در مورد چیزای زیادی صحبت کنم. ولی خب دقیقه تموم اون قسمت ها رو هم گذاشتم توی کامنت ها، اونجا دیگه راحت میتونین هر چی خواستین پیدا کنین و بتونین ببینین. خب آقا بریم وارد بحثمون بشیم. راستی بچه‌ها تا یادم نرفته، ممنون میشه همینجا ویدیو رو لایک کنین اگر از همچین بحثایی خوشتون میاد و اگر کانالمون رو سابسکرایب نکردین ممنون میشه همینجا هم کانالمون رو سابسکرایب کنین. دمتون واقعا گرم. بچه‌ها بریم وارد بحث جان جونز بشیم. ببین بچه‌ها، داستان از اینجا شروع شد که نزدیک 3 ماه پیش بود. 7 آپریل ما اینجا در موردش نوشتیم، در مورد این داستان. یوسادا که مخفف یونایتد انتی دوپینگ ایجنسیه، یعنی سازمان ضد دوپینگ آمریکا، اینا قبلا با یو اف سی قرارداد داشتن و فایترهای یو اف سی رو آزمایش میکردن. ولی خب داستان این آزمایش های دوپینگ اینجوریه. ببینین این سازمان یوسادا سرزده ماموراشو میفرسته سر وقت فایترها، یعنی به فایترها نمیگه آقا مثلا ما پنجشنبه میایم سر وقتتون، اینجوری نیست. سرزده میرن که میشه گفت سر مچشونو بگیرن. اونایی که دارن تقلب میکنن و اینا سورپرایزشون کنن، سر مچشونو بگیرن. و با همه فایترها اینجوریان، یعنی هر فایتری که میخوان آزمایش کنن سرزده میرن سر وقتشون. و اینا میرن آقا خونه جان جونز و جان جونز هم اون روز مست بوده. و دوستانی که حالا نمیدونن، جان جونز ببینید بچه‌ها همیشه با الکل مشکل داشته، هم الکل هم تا حدودی مواد مخدر، ولی بیشتر الکل. خب و جان جونز هم دستگلای خیلی زیادی به آب داده. حالا همینجور که دارم در مورد این داستان صحبت میکنم مطمئنم در مورد اون اتفاقایی که قبلا واسش افتادم یکم اشاره میکنم. ولی خب ببین بچه‌ها، اینا میرن خونه جان جونز. جان جونز هم اونجا مست بوده. بعد اونجا دیگه ببین بچه‌ها همه اتفاقا رو ما نمیدونیم، ولی چیزایی که اتفاق افتاده رو من اینجا میگم و بعد یه مقدار با هم تحلیل میکنیم ببینیم حالا چه اتفاقایی میتونه افتاده باشه. اینو میرن به جان جونز، چیزی که من برداشت کردم، میگن آقا بیا ادرار کن. خب آزمایش ادرار میخوان ازش بگیرن. جان جونز میگه آقا من ادرار ندارم. میگن اوکی حالا بیا آزمایش خون بده، اگر نمیتونی ادرار کنی آزمایش خون بده. بعد مثل که جان جونز تو این عالم مستی نمیدونم از چیه اینا بدش اومده، چون که میگه اینا خیلی آن پروفشنال بودن، خیلی غیر حرفه‌ای بودن. من میتونم همچین چیزی حدس بزنم که اینا لحنشون شاید خوب نبوده. خب وقتی که مثلا بعضیا با آدم صحبت میکنن شاید لحنشون خوب نبوده، جان جونز از یه چیز اینا بدش اومده. من قشنگ یادمه چل سانن، گنگستر آمریکایی. چل سانن، حالا دوستانی که ام ام ای رو قبلا خیلی وقت دنبال کردن میدونن کیه. الان مفسر یو اف سی و بلاتور رو همه جا کار میکنه. چل سانن قبلا فایتر بود. چل سانن میگفت که آقا اولین باری که یوسادا یه مأمور فرستاد واسه من، میگفت جلوی خودم همینجا زیپتو بکش پایین، من همه چی باید ببینم. یعنی یه جورایی گیرش انداخته بود، میگفت جلوی من همینجا ادرار کن. میگفت قیافه این یارو هم که نگاه میکردم یکم غلط انداز بود، یعنی بهش میخورد که چی میگن حالا با قول بچه‌ها که میگن مزدک بگو گی، نگو همجنس باز، بگو گی. 40 سال اینجوری میگفت قیافه اون یارو، من یه لحظه شک کردم، گفتم شاید واقعا از من خوشش میاد، یا حالت اینجوری بود. 40 سال خیلی وقتا دیگه حالت شوخی و حرفاشو که داره میزنه با یه حالت شوخ طبعی داره این حرفا رو میزنه. ولی چیزی که اینجا میخوام به نتیجه برسم اینه که اونجا میگم منو مجبور کرد که یعنی زیپمو بکشم پایین، اون آلت تناسلی من بندازم بیرون جلوی خودش تو قوطی توی همون شیشه ادرار کنم بدم بهش. و منظورم اینه که همچین اتفاقایی افتاده و من میتونم هزاران
مثال بیارم واسهتون، ولی خب نمیخوام از بحث خارج بشم. من میتونم همچین حدسی بزنم که اینا یکم شاید با یه لحن بدی با جان جونز صحبت کردن و همیشه هم یه موقعایی میان که همونجوری که گفتم چون که سرزده میان، خیلی از این فایترها دارن زندگی عادی خودشونو میکنن. مثلا یارو نشسته خونه میخواد بخوابه، یوی کله سر ساعت 4 صبح یوی مثلا میان دم در میزنن. اگر درست یادتون باشه مثلا قبل از فایت پائولو کوستا و لوک راکول ساعت 3-4 صبح اومده بودن پائولو کوستا رو بیدار کرده بودن که پائولو کوستا ناراحت بود، میگفت آقا اصلا خوابم به هم ریخت قبل از فایتم با لوک راکول. خب منظورم اینه که اصلا یه موقع‌های عجیب غریبی میان آدمو غافلگیر میکنه، بعد خیلی از این فایترها ناراحت میشن. این همچین اتفاقی میتونه افتاده باشه و اونجا جان جونز با اینا یکم کلکل میکنه و مثل که اونجا میاد تلفن یکی از این مامورا رو میگیره که یه دختری بوده به اسم کریستال مارتینز. حالا بعدا هم بیشتر بهتون نشون میدم. و اونجا تلفنش ازش میگیره، مثل که اول میاد یه مقدار میخواد ازشون فیلم بگیره، بعد یه فیلمو قطع میکنه، بعد اونجا تهدیدشون میکنه، میگه میدونین چه بلایی سر آدمایی که همینجوری سرزده میان خونه من چه بلایی سرشون میاد؟ اونا میمیرن. ولی خب بچه اول اجازه بدین قبل از اینکه بیشتر وارد این داستان بشیم این خبر رو کامل واسهتون اینجا بخونم. این خبر رو ما 3 ماه پیش توی کانال اینستاگرام fighterdaily.com دادیم و اول بیام اینو کامل بخونم، چیزی رو از قلم نندازم، بعدم میریم وارد اتهاماتی که به جان جونز زدن کامل صحبت میکنیم و همچنین در مورد اینکه اگر مجرم شناخته بشه چه عواقبی داره واسه جان جونز. خب این بچه‌ها بزنین اول تیترش رو واسهتون بخونم. جان جونز پس از متهم شدن به تهدید جان یک تستر مواد مخدر بیانیه و تصاویر ویدیویی منتشر کرد. ویدیویی که الان به زودی هم بهتون نشون میدم. اینجوری شروع میشه که نشریه محلی البکورکی رو دیروز گزارش داد که جان جونز قهرمان سنگین وزن UFC در حین انجام یک آزمایش دوپینگ با کسانی که توسط UFC استخدام شده بودند، مامورای یوسادا، درگیری لفظی شدیدی پیدا کرده است. این نشریه گزارش داد که جونز به شدت مست بوده و فرد آزمایش کننده را تهدید به مرگ کرده و حتی سعی کرده که تلفن همراه یکی از تسترها را از او بگیرد، همون دختری که میگفتم. طبق گزارش فرد آزمایش کننده پس از ترک محل اقامت جونز با پلیس محلی در شرق البکورکی برای شکایت و گزارش دادن علیه جان جونز دیدار کرده است. مثل که اول اونجا با هم حالا بعدا های فایوش هم بهتون نشون میدم. از اونجا رفتن، چون که ببینین اول بزنین این ویدیو رو بهتون نشون بدم. همین که این خبر اومد بیرون، جان جونز توی کانال اینستاگرام اومد یه ویدیو منتشر کرد لحظه‌ای که این دوتا تستر را داشتن از اونجا میرفتن. اینجا الان بهتون نشون میدم. البته اینجا رفتن از اول، بعد اینجا بهتون اینو نشون بدم. یه لحظه. اینجاست. اینجا دارن آزمایش رو از جان جونز گرفتن، دارن اونجا رو ترک میکنن. همونجوری که دیدین یه های فایو زد دختره با جان جونز، همچنین با اون پسره با هم خدافظی گرفتن. توی این تصویر چیز زیادی ما نمیبینیم. ولی خب حالا جان جونز چی نوشته؟ ادامه بدیم خبر رو. کمی بعد از این که این اتهامات در رسانه‌های اجتماعی به سرعت منتشر شد، جونز با انتشار بیانیه‌ای و ویدیویی در صفحه شخصی اینستاگرام خود این اتهامات را رد کرد. این ویدیو و این بیانیه‌ای که الان اینجا واسهتون میخونم دیگه وجود نداره. جان جونز اینو الان پاک کرده، حالا به هر دلیلی. جونز در این بیانیه گفت اجازه بدین راجع به اخباری که در مورد من منتشر شده صحبت کنم. گفته شده که من یک تست گیرنده مواد مخدر رو تهدید به مرگ کردم و گوشیش رو گرفتم. میخوام این موضوع رو روشن کنم که یک ویدیو وجود داره که نشون میده بعد از تست هر دوی ما خونه رو ترک میکنیم و حتی با هم دست میدیم، با هم های فایو میدیم. اون چیزی بود که اینجا بهتون نشون دادم. و همدیگه رو بغل میکنیم. من بغل حالا ندیدم دیگه. همدیگه رو بغل میکنیم
درسته که از رفتار غیر حرفه‌ای اون فرد عصبانی شدم و فحش دادم، اما همه چیز دوستانه تمام شد و هیچ تهدیدی در کار نبود. من موقع تست خونه بودم و داشتم تولد یکی از دوستام رو جشن میگرفتم. به نظرم توی خونه خودم جشن گرفتن کاملا کار عادیه. باید بگم که این تست گیرنده به طور غیر حرفه‌ای رفتار کرد و حتی قوانین رو هم زیر پا گذاشت و اطلاعات رو محرمانه نگه نداشت. تو پرانتز نوشتیم که اشاره به قانون حریم خصوصی اطلاعات پزشکی. جونز ادامه داد: توی 20 سالی که تست مواد مخدر میدم هیچ وقت با چنین افسر کنترل، با همچین تستری برخورد نداشتم. همچین آدمی تا به حال ندیدم. حالا بزنید یه دفعه دیگه این ویدیو رو نگاه کنیم از سر نو. بزنید چیز جدیدی دستگیرمون میشه بعد از اینکه این چیزو خوندیم، حرفای جان جونز رو شنیدیم. اینجا اومد، اینجا یه های فایو داد با این، هیچ بغلی در کار نبود اینجا. ولی خب اینجا به نظر دوستانه دیده میشه. ولی خب من همچین فکری به ذهنم میرسه که هر اتفاقی قبلا افتاده. امکان داره اونجا یکم جونز اینجا خودش گفته که درسته که از رفتار غیر حرفه‌ای اون فرد عصبانی شدم و فحش دادم. این حرفو که جان جونز میزنه یعنی صداشو برده بالا یا تهدیدشون امکان داره تهدیدشون کرده باشه. خب و اون رفتار غیر حرفه‌ای همونجور که بهتون گفتم اینا شاید لحنشون خوب نبوده با جان جونز. خب جان جونز هم مست بوده، بهش برخورده. همچین چیزی اینجا برداشت میکنم. و ببین الان توی کانال MMA فایتینگ اینجا کامل در مورد اتهاماتی که به جان جونز زدن صحبت میکنم، ولی توی کانال یاهو سپورت یا یاهو سپورتس یه چیز دیگه نوشته که اونجا ننوشته. تهدید به مرگ و اینجا نوشته. ببینید اینجا جان جونز این حرفو زده بهشون تا همون عالم مستی: چرا شما لعنتی ها اینقدر زود میای سر وقت آدم؟ میدونی چه بلایی سر کسایی که میان تو خونه من میاد؟ They end up dead. میمیرن. خب این میشه گفت مثل یه تهدید میشه حسابش کرد، تهدید به مرگ. ولی خب حالا اگر جونز مجرم شناخته بشه چه اتفاقی میتونه واسش بیفته؟ اولندش که اینجا اینو نوشتن. ببین اینجا تیترش هم اینه: جان جونز charged with 2 misdemeanors. دو تا اتهام بهش دادن، واسه 2 تا جرم متهم شده. چه جرمایی؟ یکی اینجا گفتن ضرب و شتم خفیف، charged with assault یعنی ضرب و شتم. petty misdemeanor یه ضرب و شتم خفیف و interference with communications. حالا این یعنی چی؟ یعنی ایجاد اختلال در ارتباطات. حالا یکی با خودش میگه ایجاد اختلال در ارتباطات یعنی چی؟ ببین بچه‌ها اینجوری که من برداشت کردم رفتم یه مقدار در موردش خوندم. یعنی وقتی که یکی بیاد توی ارتباطات اختلال ایجاد کنه، ارتباطات مثلا تلفنی، خب حالا نمیدونم یکی مثلا بیاد یه جایی هک کنه، مثلا بره تلفن یکی رو گوش کنه، چی میگن، یه کاری کنه که مثلا رابطه ارتباط تلفنی 2 نفر خراب بشه، یه کار اینجوری اختلال ایجاد کنه، به این میگن حالا ایجاد اختلال در ارتباطات. واسه این جرم واسه اینم متهم شده. حالا جان جونز چجوری این کارو کرده؟ من فکر میکنم وقتی که رفته تلفن اون دختره رو گرفته شاید اینا اینجوری حساب کردن که شاید مثلا دختره میتونسته یه جایی زنگ بزنه اگر خودشو در خطر احساس میکرده. اینکه جان جونز تلفن اونو گرفت و یکم ازش فیلم گرفت و بعد مثلا یه فیلمو استاپ کرده و اینا، حالا من نمیدونم اینو گفتم یا نه، چون که اینجوری میگن که جان جونز تلفن اونو گرفت، یه مقدار ازش فیلم گرفت و وقتی که خواست اینا رو تهدید به مرگ کنه و اینا چیزو استاپ میکنه، اون دوربین رو استاپ میکنه، فیلم دیگه نمیگیره، تلفن رو بهش میده، اونجا یکم تهدیدش میکنه. تو اون عالم مستی همچنین یکم هوش و حواسش یه مقدار سر جاش بوده. به هر حال
این به نظر من خیلی جرم سنگینی نیست. حالا تو آمریکا میان این چیزا رو میان میگن، خب حالا تلفن یکی رو گرفتی تو اون، حالا بهش پس دادی دیگه، و حالا یه حرفی هم زدی، 2 تا فوش هم دادی. به نظر من اینجا یه مقدار سختگیری کردن واسه جان جونز، ولی خب جان جونز دیگه، متوجهین؟ و از جایی که جان جونز همونجوری که قبلا گفتم بارها این اتفاق واسش افتاده، این دیگه اصلا واسه مثلا ما عادی شده، واسه من که طرفدارم دیگه عادی شده. میگم چون که خیلی وقتا هم اتفاق افتاده که جان جونز مجرم بوده ولی خیلی وقتا هم نبوده. خب مثلا چند وقت پیش یه استریپر هم اومده بود شکایت کرده بود از جان جونز، از این رقاصا که داشت خفن میکرد. بعد اون فیلمش اومد بیرون، دادن نه هیچ کاری نکرده بود، اون دختره فقط یکم میخواست تیغ بزنه جان جونز رو. خب اینا معروفن، باید حواسشون باشه. ولی خب جان جونز از جایی که همونجوری که گفتم مست بوده، هوش حواسش نبوده. ولی خب حالا اگر اینم بگم که اگر مجرم شناخته بشه چه اتفاقی میفته. امروز 16 جولایه، یعنی میشه 26 تیر. خب فردا که میشه 27 تیر و 17 جولای دوباره جان جونز قراره بره دادگاه. اونجا دیگه میان وثیقه رو مشخص میکنن که تو چقدر مثلا حالا وثیقه باید بیای بدی و جرماشو میان واسش میگن. اونجا یه قاضی رو میبینه، قاضی میاد میگه که آره تو به این جرم و این جرم متهم شدی و آیا خودتو گناهکار احساس میکنی؟ مثلا میگی گیلتی یا نات گیلتی، اونم 100% میاد میگه که من گناهکار نیستم و اونجا امکان داره یه تاریخ جدیدی بعداً بهشون بدن. حالا ببینید فردا چی میشه. کانال اینستاگرام فایتر دیلی همین الان دنبال کنین، چون که امکان داره من فردا بیام یا همکارم این خبر رو فردا بیام توی اینستاگرام بدیم و اونجا بگیم چه اتفاقی افتاده. فردا به هر حال یه جلسه جدیدی قراره واسه جان جونز برگزار بشه که همونجوری که گفتم توی اینستاگرام به احتمال زیاد میایم در موردش صحبت میکنیم. ولی اگر جان جونز مجرم شناخته بشه چه اتفاقی میتونه واسش بیفته؟ در صورت اثبات کامل هر دو اتهام، جونز ممکن است با حبس کمتر از 1 سال و همچنین جریمه $500 برای اون ضرب و شتم خفیف و $1000 برای میسدمینر. فکر کنم اون ضرب و شتم خفیف، ببخشید من نمیفهمم چه جوری اینجا اول گفته پتی میسدمینر، پشتش هم گفته د میسدمینر. کلا آقا $1500 میان جریمهش میکنن. ولی خب مهمترین نکته این وسط چیه؟ 1 سال زندان. اگر جونز 1 سال بره زندان چه اتفاقی میتونه واسش بیفته؟ خدا الان خیلی اینجوری با خودشون فکر میکنن دیگه. اگر جونز بره زندان 1 سال بره زندان، استریپش میکنن، هیچ شکی توش نیست. استریپ یعنی چی؟ یعنی میان خلع عنوانش میکنن. قبلا هم جان جونز من یادمه نزدیک 10 سال پیش بود، شاید طرفای سال 2016 2015 اون طرفا بود، کمتر شاید 8 سال پیش. جونز مست بوده، تازه اون موقع مواد مخدر هم استفاده میکرد، اون موقع هم قهرمان بود و جونز توی ترافیک مست در حال رانندگی بود، توی چهارراه میزنه به یه ماشین دیگه. توی اون ماشینه یه خانم بارداری بوده که توی این تصادف دستش میشکنه. جان جونز ماشین رو وسط چهارراه ول میکنه و فرار میکنه. دوباره برمیگرده توی ماشین، یه چیزی از تو ماشین برمیداره و دوباره فرار میکنه. اینو شاهدا دارن میگن. و بعد میره داخل یه هتل خودشو زندانی میکنه، زنگ میزنه به منیجرش الان چیکار کنم، الان نمیدونم چیکار کنم. خب این بچه‌ها اونجا جان جونز همونجوری که گفتم قبلا با مواد مخدرم مشکل داشته. خب و وقتی که یکی مسته، بعد حالا شاید کوکائین هم زده بود، چون که چی از تو ماشین ورداشته و فرار کرده. این اون چیزی بود که اون موقع همه داشتیم در موردش صحبت میکردیم. به احتمال خیلی زیاد شاید مواد مخدر بوده دیگه، چون که اومده اونم گرفته. موادم یادم رفت اونجا رفت که هیچ چیزی پشت سرش باقی نذاره مثلا واسه پلیس. حالا تو همون
اتفاقات یکم حواسش سر جاش بوده، اومده اونو گرفته و فرار کرده. اون موقع جونز رو استریپ کردن چون که یه مدت زیادی مبارزه نمی‌کرد. دادگاه داشت چند تا جلسه نمیدونم ضد قلدری و این چیزا برگزار کرد و اینو انجام داد، مثلا چی میگن کامیونیتی سرویس انجام داد، مثلا میرفت توی مدرسه ها سخنرانی میکرد همدیگه رو نزنین، همدیگه رو بولی نکنین، قلدربازی رو نندازین، خلاف نکنین، از این حرفا. میرفت واسه این و اون صحبت میکرد، سخنرانی میکرد واسه جوونا و جاهای دیگه و اینجوری. حالا توی اون مدت میشه گفت جرمشو پشت سر گذاشت. خب و بعد از اون بود، ولی توی این مدتی که نمیتونست مبارزه کنه UFC چیکار کرد؟ استریپش کرد و خلع عنوانش کرد. آره اینجا همونجوری که میبینین گفته که officers found a pipe with marijuana in the SUV. تو ماشینش یه پیپ پیدا کردن که توش ماریجوانا بوده. حالا جان جونز هم یه چیز از اونجا گرفته و فرار، ولی مال خیلی پیشه، مال سال 2015 همونجوری که میبینین. ولی خب اونجا حداقل زندان نشد. خب و این دفعه هم فکر نمی‌کنم بابا زندان بشه. جان جونز اینقدر از این کارا انجام داده که همونجوری که بهتون گفتم خیلی واسم سخته یعنی اینجوری ببینم که جان جونز رو مثلا زندان میکنم واسه این داستان. چه اتفاقی افتاد اونجا آخه؟ جان جونز کارهای بدتر از این کرده، این اصلا هیچی نیست به نظر من نسبت به کارهایی که قبلا کرده. جان جونز تو همین 2 سال پیش تو لاس وگاس زد زنشو خونین و مالین کرد، فیلم و اینا نبود از اون داستان، ولی خب داستانشو قبلا تعریف کردم، میتونین بریم ببینین. جان جونز برها از این کارا انجام داده، وسط شهر مست کرده بود، تیر هوایی در کرده که پوکه یه تیر بیرون ماشینش افتاده بوده، اصلا دستگلای خیلی زیادی باب داده، کارایی انجام داده که قبلا میتونسته بره زندان. الان چرا بره زندان؟ ولی خب چیزی که میخوام این وسط بگم اینه، خدا رو چه دیدی؟ یهو دیدی فردا شاید اون یکی پسره فیلم گرفته باشه، اون همکار اون دختره که از این شکایت کرده فیلمی چیزی گرفته باشه، این دفعه دیگه جان جونز رو بگیرن. ولی خب من سخت باور کنم، یعنی همونجوری که گفتم جان جونز کارهای دیگه هم قبلا انجام داده، زندان نشده، چرا الان باید بیاد واسه این داستان زندان بشه؟ شاید یه جریمه‌ای کنن، یه پولی بگیرن ازش، بعدن به احتمال زیاد ادامه میده. و جان جونز هم همونجوری که میدونین توی ماه نوامبر به احتمال زیاد قراره توی نیویورک با استیپ میوچیچ مبارزه کنه توی پاییز میشه گفت. و اگر زندانیش کنن، میگیم اگر، یه فرضیه است، اگر زندانیش کنن کمربندش رو استریپ میکنن و اون موقع دیگه تام اسپینال قهرمان اصلی میشه. الان مثلا تام اسپینال همونجوری که میدونی قهرمان موقته، ولی اگر جان جونز یه سال مثلا حالا بره زندان، یا زندان خانگی یا حالا حبس خانگی، چون فکر نمی‌کنم بفرستن زندان، چی کار کرد آخه بفرستن زندان، اگر همچین اتفاقی بیفته و نتونه 1 سال مبارزه کنه، اون موقع 100% استریپش میکنن. چون همون مثلا همون دفعه پیش که واسهتون تعریف کردم با اون خانم تصادف کرده بود و فرار کرده بود، اونجا هم استریپش کردن. اون موقع قرار بود با، اگر درست یادم باشه، با انتونی رامبل جانسون خدا بیامرز مبارزه کنه و اونجا وقتی که این اتفاق افتاد و استریپ شد و خلع عنوان شد، اون موقع UFC اومد به جای جان جونز دنیل کورمیر رو آورد تو و دنیل کورمیر با انتونی رامبل جانسون مبارزه کرد. این دفعه میتونه همچین اتفاقی بیفته اگر مجرم شناخته بشه. حالا فردا هم یه مقدار بیشتر در موردش صحبت میکنیم. ولی خب یه چیزی که واسه من جالبه، بذار همینجا قبل از اینکه برم سوالاتون رو جواب بدم اینو بگم. یه چیزی که اینجا واسه من جالبه اینه، جان جونز همچنین کانر اگر کوچکترین کاری کنن، همه سایت‌های خبرنگاری دنیا میان ازشون مینویسن. اصلا به این داستان فکر کردین؟ الان مثلا ببینین بزرگترین سایت‌ها رو من الان دارم میگم که یعنی مخصوص UFC و MMA هستن، MMA جانکی، MMA فایتینگ، اینا یعنی اینا اگر کوچکترین کاری کنن، یکی بره ازشون شکایت کنه، چه شکایت درست باشه چه اشتباه، ازشون مینویسن. ولی کوچکترین چیزی در مورد حبیب ننوشتن. و اون اتفاقی که توی داغستان افتاد و یکی از اون تروریستا
قبلا توی باشگاه حبیب نورماگومدوف تمرین میکرد کوچکترین چیزی ازش ننوشتن. این خیلی واسه من جالبه. ببین آخرین خبرهایی که از حبیب نوشتن، یه چیزی که در مورد اسلام مخاچف و نمیدونم شباهت مخاچف و حبیب صحبت کرده دنیل کورمیر. اینجا در مورد فایت کانر و حبیب نوشتن، در مورد اون اتفاقی که تو داغستان افتاد ننوشتن. کوچکترین اشاره‌ای به اون داستان نکردن. این خیلی واسه من عجیبه. شاید مثلا بعضی از جاها مثلا اومده باشن مثلا گفته باشن کانر اینجوری مثلا اومد گفت، یعنی توی اون داستان هم کانر، یعنی بیشتر انداختن رو کانر اونو مثلا مسخره کرده که همچین اتفاقی واسش افتاده. ولی منظورم که در مورد این داستان به نظر من باید می نوشتن. همچنین در مورد حمزه هم هیچ چیزی ننوشتن. خیلی عجیبه. این اصلا انگار میترسن بنویسن، یعنی اصلا به کوچکترین چیز سیاسی نمیخوان اشاره کنن. ربط داشته با آمریکا مینویسن ها، مثلا این ترور نافرجام دونالد ترامپ و اینا رو مینویسن ها، مثلا فلانی چی گفته، اون چی گفته، این چی گفته. ولی در مورد چیزایی که مثلا ربط داره به میدل ایست و حبیب و اینا کوچکترین چیزی نمی‌نویسن. خیلی به نظر من عجیبه. خیلی اینجوری هم نمیان بگین که آقا خب چون که صحت نداره. اصلا به نظر من همچین حرفی نمیتونی بزنی. اگر در مورد جان جونز و در مورد کانر و اینا همه میتونین بیان بنویسین، بعد در مورد اینا هم بنویسین. اصلا یعنی امکان نداره این از زیر دستتون در بره، ولی خب نمی‌نویسن. این اصلا من یه مقدار همین که کنجکاو کرد، همین که ناراحت کرده. چرا دارین تبعیض قائل میشین؟ اینم یه نوع تبعیض. آقا بعد بیان از همه بنویسین. ما مثلا داریم از همه می‌نویسیم، از همه صحبت میکنیم، بعد اینایی که مثلا اینقدر ادعاشون میشه و اینا مثلا نمی‌نویسن. فقط خیلی کارشون درسته. اینا بهترین بزرگترین سایت‌های ام ام ای دنیا، ولی در مورد حبیب حتی حمزه هم اینجا بخوام بگردم، نگاه کنین حمزه اینجا بذارم، حمزه نگاه کنین. آخرین چیزی که نوشتن در مورد این که حمزه منیجرش اومده یه آپدیت داده از کناره‌گیریش از کارت یو اف سی عربستان. هیچ چیزی در مورد اون میم کوین و نمیدونم بیت کوین و بیت کوین نمیدونم سمش، هیچ چیزی ننوشتن. این یکم واسه من عجیبه. ولی برین در مورد جان جونز تا دلتون بخواد. به هر حال اینا نمیخوان اصلا کوچکترین نمیدونم، چون که ببین این کانال ام ام ای فایتینگ هم خیلی بعضیاشون خیلی با حالا چند تاشون هستن واسه چند تا از اونایی که واسهشون مینویسن و اینا، بعضیاشون با حالا همشون نه، ولی مثلا بعضیاشون با علی عبدالعزیز کار میکنن. اونم مثلا میخواد کنترل کنه کی چی بنویسه، کی چی ننویسه. اگه مثلا بیان یه چیزی اونجوری بنویسن دیگه چی، دیگه با علی عبدالعزیز و فایتراش هم نمیتونن مصاحبه کنن. خیلی این داستان پیچیده است و دارم به خاطر این بهتون میگم، یعنی یه جوری دارن خیلی چیزا رو کنترل میکنن و این به نظر من خیلی نامردیه. ولی جان جونز تک و تنها دست گل به آب میده، همه ازش میریزه. یه چیزی که از جان جونز خوشم میاد، حالا قبل از اینکه دیگه بیام بحثو تموم کنم کامل، جان جونز یه چیزی که ازش خوشم میاد، درسته که من میگم این کثیف‌ترین فایتریه که تا به حال دیدم. آدم مریضیه، یعنی بعضی وقتا آدم قاطیه. میدونی کارهایی که انجام داده قبلا، دست گلایی که با آب داده، حرفایی که بعضی وقتا میزنه، ولی خوشم میاد ازش. من یه آدم مریض اینجوری میخوام ببینم که قهرمان دنیا باشه. میدونین چون اصلا قاطیه کلا. همیشه بیلداپای فایتای جان جونز دیدنی ان، کارهایی که انجام میده، دست گلایی که با آب داده. یک نفر توی یو اف سی تا حالا این همه دست گل با آب نداده و دوباره برگرده با قدرت برگرده. این جان جونز رو یونیک و خاص میکنه. من نمیگم شما برین خلاف کنین، اینجوری کنین، تصادف کنین با خانم باردار و نمیدونم در برین از اونجا و مواد بزنین و این حرفا رو نمیگم، ولی این نشون میده که از لحاظ منتالی خیلی قویه. مغز خیلی قوی داره جان جونز. بارها شده یه دفعه یه ایونتو کلن به خاطر جان جونز از لاس وگاس بردن قشنگ اینجوری بردن کالیفرنیا.
یه ایونت رو کلا به خاطر جان جونز عوض کردن. بعد تموم فایترایی که توی اونجا تو لاس وگاس قرار بود مبارزه کنن و خانواده هاشون آورده بودن، طرفدارایی که اونجا هتل گرفته بودن تو لاس وگاس، این همه فحش و نفرین و اینا که دادن به جان جونز که چرا جان جونز اینجوری کردی، الان ما مجبور بشیم پولامون به هدر بره، الان باید بیایم کالیفرنیا به خاطر دست گلی که تو به آب دادی. چون اونجا یه آزمایش دوپینگش یه مقدار مثبت شده بود که بعداً حالا گفت مثلا یه پیکو گیرم و حالا کاری ندارم به اون داستان. با وجود این اومد باز برد. الکساندر گوستافسون رو راحت اومد برد، خیلی راحت اومد برد. منظورم اینه که این همه فحش و نفرین که داده بودن به جان جونز، این همه فایترها ضدش صحبت کردن، این همه طرفدارا بهش فحش دادن، همه دلشون میخواست که ببازه، اومد باز برد. با همه این اتفاقایی که واسش میفته بازم میاد میبره. این یه چیزیه که من خوشم میاد از جان جونز. هیچ کی تا بالا ندیدم مثل جان جونز. به قول دانا وایت که میگفت جان جونز رو با هر فایتری توی دنیا بندازین توی اتاق، جان جونز از اون اتاق میاد بیرون. مثلا 2 نفر برن داخل به قصد کش هم دیگه رو بزنن، جان جونز همیشه برنده میاد بیرون. یه چیزی توی این حرف دانا وایت یا دینا وایت بخوایم بگیم به لهجه آمریکایی نهفته است. واقعا اینجوریه. جان جونز یه دلیلی داره که خیلی‌ها به عنوان گوت نگاش میکنن، نه تنها به خاطر اون دفاعی که داشته، بلکه به خاطر اون کارهای عجیب غریبی که انجام داده، دستگلایی که با آب داده، اون سادیسمی بودنش، روانی بودنش، کارهایی که انجام داده. مست میکنه، دیوونه میکنه، نمیدونم، اصلا آدم فوق العاده قاطیه. من خیلی خاطرات جالبی دارم با جان جونز، چون که حالا دیگه من اینجوریم. به هر حال الانم میدونم خیلی‌ها دارن سر این داستان که با تاماس پینال نمیخواد مبارزه کنه، خوب نیست، داره فرار میکنه، ولی هرچیه داره هنوز مبارزه میکنه. میتونست مثل حبیب وقتی که اومد سیریل گانو زد خدافزی کنه، آقا من دیگه نمیام، خدافظ، من دیگه نیستم، تو اوج خدافزی کنه، ولی هنوز خدافزی نکرده. هنوز میخواد بیاد مبارزه کنه و هنوز میاد ما رو سرگرم میکنه. فراموش نکنیم بچه‌ها، هنوز داره ما رو سرگرم کنه. میتونست مثل یکی مثل حبیب یا جورج سن پیر، آقا خدافظ من رفتم، مخصوصا حبیب دیگه من نمیام، حتی طرفداراش هم دیگه نمیتونن ببیننش. ولی جان جونز هنوز هستش و هنوز هم میتونه ما رو سرگرم کنه. بچه‌ها آقا امیدوارم از این ویدیو تا اینجای کار خوشتون اومده باشه. بچه‌ها لایک و سابسکرایب تا اینجای کار یادتون نره. همینجا اگر ویدیو رو تا اینجا نگاه کردین و خوشتون اومد، همینجا لایک کنین. امیدوارم که از این دوستانی هم که سابسکرایب نکردن اینجا تا اینجای کار دیدن خوششون بیاد و سابسکرایب کنن. آقا بریم حالا یواش یواش به جای خوبش میرسه، پس باید لایکای خوبش هم برسه. خب بچه بریم به چند تا سوال جواب بدیم. آقای بهروز رادمهر 4301 پرسیده که آرتن وحیدوف کیه؟ آرتن وحیدوف حریف سابق الکس پریراس، کسی که قبلا الکس پریرا رو توی کیک بوکسینگ شکست داده و قبلا هم قهرمان لایت هیویویت کیک بوکسینگ گلوری بوده. یعنی نزدیک 6 تا دفاع داشت از کمربند قهرمانیش. خیلی هم فایتر دیدنی بود. وقتی که مبارزه می‌کرد من خیلی فایتاشو دوست داشتم. فایتر دیدنی بود، کیک بوکسر دیدنی بود و همونجوری که میدونین خب الکس پریرا قبلا قهرمان میدل ویت گلوری بود، قهرمان میان وزن کیک بوکسینگ سازمان گلوری بود. بعدن یک کلاس وزنی هم رفت بالا و اونجا با آرتن وحیدوف هم مبارزه کرد. آرتن وحیدوف رو شکست داد، ولی خب بعدن دوباره توی دفاعش به آرتن وحیدوف باخت. اگه بریم مثلا رکوردش رو نگاه کنیم و میبینید دیگه اینجا آرتن وحیدوف نزدیک 5-6 تا دفاع داشته. مثلا بگیم اینجا اومد اینجا کمربند رو برد، ولی اینجا دیگه همش دفاع بود دیگه. 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا دفاع کرد از کمربند قهرمانیش مدت زیادی و میشه گفت نزدیک 6 سال کمربند قهرمانی لایت هیویویت دستش بود تو گلوری. فایتر خیلی دیدنی هم بود. ببین قبل از این که با الکس پریرا مبارزه کنه دونگی آبنا رو شکست. این آبنا همین یه ماه پیش اومد قهرمان این تورنمنت لایت هیویویت گرند پری شد، همین چند وقت پیش، یه ماه پیش. خیلی هم کارش درسته و این هم شکست داده. به هر حال
آره حالا چرا این دوستمون از این پرسیده، من اینجوری احساس میکنم چون که توی این یکی دو هفته اخیر این آرتم وحیدوف چون که الان یه چند سال شروع کرده MMA، میخواد یه جوری وارد UFC بشه. یه مقدار در مورد الکس پریرا صحبت کرده، اومده گفته که الکس پریرا خیلی ازش میترسن، استرایکرای خیلی خوبی نیستن، الکس پریرا خیلی هجومیه، فقط هجومی مبارزه میکنه، هیچ دفاعی نداره و اینایی که دارن باش مبارزه میکنن اکثرا MMA کارن و مثل من استرایکرای خیلی خوبی نیستن. اگر من دوباره بیام با این مبارزه کنم توی UFC، اگر فایتمون توی UFC برگزار بشه یه جایی مثلا من میام میبرم. این حرفای آرتم وحیدوف بوده. بعد از اون طرف الکس پریرا هم مثلا اومده گفته که اونی که داره تو رو اینجوری شیرت میکنه و این حرفا مثلا آدم درستی نیست، به حرفش گوش نده، برو به حرف یکی دیگه گوش بده. حالا اینا شاید دارن با در مورد چیزایی که پشت صحنه صحبت میکنن، با این ایجنت نگر، اون به منم اینجوری گفت، به حرف اون گوش نده، به حرف فلانی گوش بده، یه مقدار کلکله. ولی ببین بچه‌ها، شما اصلا توجهی به چیزای دیگه نکنین. نکته مهم این وسط اینه که آرتم لوبوف، نزدیک بگم آرتم لوبوف، وحیدوف میخواد کاریو کنه که الکس پریرا با آدسانیا انجام داد. چون که یه داستانی با هم داشتن از دوره‌ای که دوتایشون کیک باکسینگ مبارزه میکردن و آدسانیا رو شکست داده بود. این الان الکس پریرا به خاطر اون وارد UFC شد و حالا کسی فکرشو نمیکرد الان الکس پریرا به این بزرگی که الان شده بشه. متوجه؟ اون موقع من هرگز همچین فکری نمیکردم اصلا. ولی خب اینجوری شد و اون موقع هم دیگه میشه گفت یه موقعی اومده بود توی UFC که آدسانیا همه اون کلاس وزنی رو تقریبا جارو کرده بود، همه کانتندرها رو شکست داده بود و به یه چهره جدیدی احتیاج داشتیم و الکس پریرا اون چهره جدید بود. شانسایی که بهش دادن رو گرفت، هر موقع هم خواستم مبارزه کنه مبارزه کرد، اومد قهرمان شد، آدسانیا رو زد. حالا دیگه بقیه داستان خودتون میدونید. الان آرتم وحیدوف میخواد همون کاری که پریرا انجام داد و خودش انجام بده، منتها به جای آدسانیا میخواد این کارو با پریرا انجام بده، چون که قبلا یه مرتبه شکستش داده. و حالا پریرا اومده بهش گفته که آقا اون فایت آخری که تو بردی، چون که میدونستم من دیگه دارم از اونا جدا میشم و دیگه نمیخوام اونجا مبارزه کنم، به خاطر همین اون فایت نتیجه رو دادم به تو، داورا کمکت کردن، وگرنه اون یکی فایت هم من بردم. حالا اینجا هم بهتون نشون بدم و فایت اولشون که الکس پریرا با سپلیت دیسیژن برد، یعنی رأی غیر متعدد داورا. فایت دومشون هم که آرتم وحیدوف با ماجوریتی دیسیژن برد، یعنی دو تا از داورا گفتن آرتم وحیدوف، یکی از داورا گفت پریرا. به هر حال من فایتشون رو همون موقعی که برگزار شد دیدم، خودش بچه‌ها نزدیک بود. حالا دیگه اونقدر به اون شدت نگاه نکردم که الان نگاه نکردم. من خیلی پیش، همون 3-4 سال پیش که برگزار شد اون موقع نگاهش کردم. آره. و به نظرم هم حالا نزدیک به، حالا درست لحظه به لحظه اون رو نگاه نکردم، هیچ زمانی فکر نمی‌کردم الان به اینجاش بکشیم که مثلا اون وارد UFC بشه، قهرمان UFC بشه، بعد اینا بخواد وارد شه. به هر حال کار درستی داره انجام میده وحیدوف به نظر من. چرا که نداشت؟ بیا تو من دوست دارم وحیدوف رو ببینم تو UFC. ولی خب یه داستانی که در مورد وحیدوف واسهتون تعریف کنم اینه. این بیچاره کمربندش رو نباخت. وقتی که روسیه وارد اوکراین شد، با اون جنگا شروع شد، سازمان گلوری اینو استریپ کرد. خیلی از فایترهای روسیشون رو استریپ کردن، گفتن آقا فایترهای روسی به خاطر همین داستان که جنگ شده و اینا دیگه خلع عنوانشون میکنیم. حالا اون موقع اینجوری که من خوندم میگفتن آقا بعضی از فایترها دلشون نمیخواد با اینا مبارزه کنن، شاید مثلا یه جورایی چی میگن اعتصاب کردن، نمیخوایم مقابل اینا مبارزه کنیم و این حرفا. ولی خب توی همون موقع بود که اینو استریپ کردن، این دیگه از گلوری جدا شد. وگرنه اون موقع اینجوری نبود که مثلا بوازه. خیلی هم فایتر خوبی بود، کیک باکسر خیلی خوبی بود و من خودش دیگه MMA شو دنبال نکردم، ولی اینجوری که الان اینجا دارم میبینم با 3 نفر مبارزه کرده
اولیشو از طریق تیکیو تو راند 1 باخته. حالا شاید داور اومده داخل، حالا شاید چش بالا ابروش پاره شده یا یه چیز اینجوری، اینو نمیدونم، ندیدم، ولی همونجوری که میدید نوشته دکتر استاپج. ولی 2 تا فایت بعدیشو تو راند 1 شکست داده حریفاشو. فایت دومش هم توی نایزا اف سی، همون جایی که علیرضا نوئی مبارزه کرد تو، حالا قزاقستان بود. آره اینجا نوشته قزاقستان. ولی خب الان 3 تا فایت اونجا انجام داده. الان توی توییتر من اینجا دارم میبینم، چون که زیاد در موردش تحقیق نکردم، ولی اینجا که دارم میبینم میگن که امکان داره توی دینا وایت کانتندر سیریز توی این تابستون مبارزه کنه. اگر بیاد توی برنامه استعداد یا بیاد دانا وایت توی همین تابستون مبارزه کنه، یعنی همین الانا امکانش هست. اصلا بدم نمیاد آرتن وحیدوفو ببینم اصلا. خب آقا این از سوال اول. یک از بچه‌ها پرسید آقای رؤوف بونز 5849 سلام آقا مزدکی گل. سلام. سوال داشتم، الان چندین سال برایان اورتگا بین 5 نفر اوله و هیچ کار خاصی انجام نداده. دلیل اینکه با پایین‌تریا مبارزه نمیکنه چیه آخه؟ اون قدم چهره خاصی نیست. اولندش که این، من قبلا در مورد این داستان صحبت کردم، خیلی سریع ازش رد میشم. اولندش که این وسط این دست برایان اورتگا نیست، دست هیچ فایتری نیست که اونجا چیکار میکنه و چیکار نمیکنه. این دست یو اف سیه. یو اف سی میخواد اونجا یه چهره مکزیکی باشه. همین کارو با یای رودریگز انجام دادن. الان ببینین این همه دارن از کارت سفیر تبلیغ میکنن، وای سفیر اینجوری میشه اونجوری میشه، اینقدر سرمایه گذاری کردیم، میخوان مین ایونت رو چی بذارن؟ الکسا گراسو و والنتینا شفچنکو. اصلا اگه بیان این فایتو بزنن یعنی یه خاک بر سر یو اف سی. میخوام بزنن کومین ایونت، بزنن کومین ایونت. ولی چی آقا؟ فایت الکس پریرا و یکی دیگه از من میخوان اینا رو بذارن. حالا من اصلا نمیگم زنا بد مبارزه میکنن یا نمیکنن. اتفاقا فایت شفچنکو الکسا گراسو نسبتا دیدن من میبینم. مثلا فایت همین 2 روز پیش تریسی کورتز و نامایونس عمرن ندیدم. مگه دیوانم بشم اونجا 25 دقیقه؟ چون شاید اگر هیچ کار دیگه ای نداشتم، بیدار بودم، اینجوری شم میدیدم، وگرنه وقت ندارم بشنم اونو ببینم. بابا شما ببین فایت درو دوبر و اون ژان سیلوا رو نگاه کن چه فایتی بود. با مثلا تریسی کورتز یه مش خورد، موجه تقلبیش اینجوری پرید تو هوا. تو میخوای فایتر بشی یا مدل بشی؟ با این همه آرایش وارد اکتاگون شدی. حالا خوشگلی دلیل بر فایتر بودن نمیشه. ولی خب حالا من چرا وارد اون شدم؟ اونم مکزیکی، اینقدر دارن اینجوری هولش میدن. یعنی همینجوری که دارن از اون طرف داغستانی‌ها رو گنده میکنن، از این طرف هم میخوان چند تا مکزیکی هم داشته باشن، چون که مکزیکی‌های زیادی تو آمریکا هست. دست اون نیست آقا، چون که میخوان چند تا مکزیکی اون بالا داشته باشن. سوال بعدی حسین موسوی 6827 سلام داش. سلام آقا، چطور میتونیم درآمد و دستمزد فایترها رو بدونم چقدره؟ امکانش هست خودت بگی یا چه سایت چیزی معرفی کنی؟ ممنونم. دیدم سوالها رو جواب دادی، گفتم بپرسم. دمت گرم. ببین بچه‌ها، هیچ کسی توی این دنیا به غیر از فایترها دقیقاً نمیدونه خودش چقدر داره در میاره. این اطلاعاتی که من قبلا همین در موردش مینوشتم، خیلی وقتا شما میتونین یه چیزایی حدس بزنین. آره مال دستمزد فایترایی که تازه کارن رو میتونین ببینین. آره بذار اینجوری بهتون بگم، یه فایتری که جدیداً وارد یو اف سی شده، خیلی معروف هم نیست، اگر بیاد یه فایتی رو ببره توی یو اف سی، اگر درست یادم باشه 10,000 یا 14,000 اگر درست یادم باشه، یعنی مثلا $10,000 بیاد اون شب مبارزه کنه، اگر برد 2 برابر میگیره. متوجهین؟ یا 10,000 یا 14,000 الان حضور ذهنی ندارم. یکی که تازه وارد یو اف سی میشه اگر درست یادم باشه. به هر حال اگر یکی بیاد مبارزه کنه، مثلا میگم اون شب فقط بیاد داخل قفس، شاید 10 تا بگیره، یه چیز اینجوری ببرم 10 تا دیگه میگیره. اگر بونوس بگیره و جایزه بگیره $50,000 اضافه میگیره. ولی اگر یه دسیژن همینجوری معمولی ببره، همون 10 یعنی در کل 20 تا میره بیرون. ولی یکی مثل الکس پریرا امکان داره مثلا یکی بیاد بگه آقا درآمد الکس پریرا 600,000 بود تو یو اف سی 303، ولی هیچکی نمیدونه چقدره. اون 600,000 که میگن اوکی 600,000 حالا بهش دادن، ولی چقدر بعدم پیپر ویو همینجوری اومده واسش، اونا رو که دیگه کسی نمیگه.
من میتونم مثلا واسه تو حساب بزنم شاید 5 میلیون 6 میلیون شاید در کل یه چیز اینجوری حدودی. حالا شما چه جوری، یعنی سایتی نیست که بخواد این چیزا رو معرفی کنه. من دیدم با کسایی که بیان آمریکایی یعنی بشینن یعنی موهو از ماست بکشن بیرون، یعنی بازم نتونستن دقیق در بیارن. کسی که میگه من دقیق میدونم دروغ داره میگه. دارم براتون میگم شما میتونید برین توی گوگل اونجا قشنگ بگردین، مثلا بنویسین چقدر سالری داشتن، برین اول توی ترنسلیت بنویسین، همون رو ترجمه کنید توی گوگل. اونجوری میتونید خودتون اگر خیلی علاقه‌مندی میتونید بیشتر در موردش صحبت کنین. سوال بعدی آریه تو تیموری 2022. اصلا باشیم ازدک مرسی. میشه یه توضیح بدی وضعیت سندنیز، یه توضیح بدی چرا بهش فایت نمیدن؟ الان که دیگه بهش فایت دادن شده رناتو مویکانو توی فرانسه، مین ایونت فرانسه. فایت دیدنیه، خیلی به نظر من میتونه دیدنی باشه. نمیدونم چرا سیریلگان الان سیریلگان و ولکوف انداختن تو ابوظبی، نه چرا اونو نذاشتن اونور. سیریلگان حالا به اونم میرسیم. یکی از بچه‌ها در مورد سیریلگان پرسیده بود آقای، ولی خب اون فایت جذاب الان میذارنش همونجوری که گفتم مین ایونت توی فرانسه. من دوست دارم مویکانو ببره، حالا ببینید چی میشه. دوتاییشو میتونن ببرن ولی شانس بیشتر باید بدیم به ساندنی، چون تو خونه‌شه. یه لایت ویت گنده‌ای هم نسبتاً گنده‌ایه. مثلا مویکانو از فدرویت رفته بالا، الان شده لایت ویت. آقای امام نظر میرزاده ایشون پرسیدن سلام، حریف بعدی شانومالی و ایلیا توپوریا کی میشه به نظر شما؟ هنوز معلوم نشده. ببینید بچه همینو بگم، همین 2 روز پیش یه شایعه اومد بیرون که توی این برادکست فرانسوی وقتی که دارن همینجوری بازی‌های یو اف سی پخش می‌شدن، اون شعبه فرانسوی یو اف سی که دارن فرانسوی صحبت میکنن تو کانادا و حالا فرانسه و اینا، یکی اون که داشت گزارش میکرد اومد از دهنش پرید بیرون که گفتن ایلیا توپوریا و مکس هالووی مین ایونت همین کارت اسفیر و کومین ایونتش هم که مراب دوالیشویلی و شانومالی. حالا این سوال شما، ولی خب بعدن داره اومد که اصلا صحت نداره، هنوز معلوم نیست، ولی خب به احتمال خیلی زیاد الان دارن صحبت میکنن در مورد این که حریف بعدی ایلیا توپوریا مکس هالووی، حریف بعدی شانومالی هم کیه؟ اسمش چی بود؟ شانومالی هم با مراب دوالیشویلی، ولی هنوز تاریخش مشخص نشده. ولی به زودی من احساس میکنم هر لحظه ای امکان داره اعلام بشه. آقای فرهاد فطرت، درود به مزدک عزیز، درود به شما. میخواستم بدانم چرا زبیت اون ورزشکار دیدنی دیگر در یو اف سی مبارزه نمی کند؟ آیا امکان بازگشتش به یو اف سی احتمال پذیر است؟ بذار ببینیم زبیت چند سالشه. 33 بیچاره جوونه، ولی خب تو جوونیش رفت دیگه. رکورد خیلی خوبی داشت، خیلی فایتر دیدنی بود، ولی یه مشکلی داشت. آخرش هم مشکلش اونقدر زیاد مشخص نشد، نیومد خیلی واضح در موردش صحبت کنه. یه مشکلی داشت اصلا نفس کشیدنش، یعنی چی میگن، تو 2 راند میتونست مبارزه کنه، راند سوم همش فرار میکرد. یعنی تو راند سوم من بارها دیدم که داشت میباخت، یعنی راند 4 و 5 میرسید دیگه 100% تمومش میکردن. خودش هم میدونست، فقط فایتای 3 راندی قبول میکرد. راند 1 و 2 عالی بود، به قول ما ایرانی‌ها بروزلی بود. یا بروزلی بود واسه خودی، بروز نمیداد، اژدها بود، اژدها به کار همه میکرد. ولی تو راند 3 تبدیل میشد به یه چیز دیگه، تبدیل میشد به بچه اژدها. چی شد اینجا؟ یه لایک اومد بالا. چی شد اینجا؟ من واسه اولین بار این چیزا رو میبینم، این چیزایی نمیدونم، هوش مصنوعی و اینا، آدم یه حرفی میزنه یا یه شستی اومد بالا اینجا. به هر حال آقا ترسیدم یه لحظه، گفتم چه اتفاقی افتاد. به هر حال این آقای زبیت دوراندی بود آقا. من اکثر فایتاشو که میدم، حتی مثلا مقابل مثلا اون بوکنیاک، فایترایی که مثلا لولشون اصلا در حد تاپ 15 و اینا نبود، یعنی مثلا میاد مقابل اونا 2 راند میبرد، راند سوم همش در حال فرار بود. مقابل کلوین کیتر اگر راند 4 ادامه داشت 100% باخته بود، یعنی به احتمال خیلی زیاد.
به هر حال این چیزی که میخواستم بگم اینه، این عالی بود، خیلی دیدنی بود، یه فایتری بود که همه چی داشت، استرایکر فوق‌العاده دیدنی بود، سابمیشن آرتیست خوبی هم بود، ولی یه مشکل تنفسی یا نمیدونم یه مشکلی داشت. آخر سرم نفهمیدم چی بود یا یادم نیست، قبلا در موردش فکر کنم خیلی پیشا صحبت کرده باشم، ولی به هر حال تموم کرد رفت. ولی اون موقع مثلا میخواست بیاد یه تایتل شات الکی بدزده از بقیه، مثلا یه فایت 5 راندی هم تا حالا نرفته بود و مثلا با کیا مبارزه کرده بود. این هم مثل همونجوری که پرسید دوستمون از برایان اورتگا و یایی رودریگز، من گفتم یایی رودریگز و برایان اورتگا و زبیت، این سه نفر اون بالا ایستاده بودن، اصلا نزدیک 1 سال 2 سال مبارزه نمیکردن با هیچکی، همشون هم تایتل شات میخواستن. دوباره میبینی آخرین بارم فایتش با یایی رودریگز کنسل شد، قایم موشک با هم بازی را مینداختن دیگه. کلوین کیتر رو به زور با یونانیمس دیسیژن زد، بعد تایتل شات میخواست. جرمی استیونز هم همینجور به زور با یونانیمس دیسیژن زد، یعنی راند آخر داشت میباخت. برندون دیویس یعنی در اون حد نیست که مثلا تو تایتل شات، چرا تایتل شات میخوای آخه؟ یعنی مثلا آدمای دیگه ای هم بودن اونجا و میخواست بیاد این تایتل شات رو بدوزه. بعد مثلا علی عبدالعزیز اینا مثلا میگفتن چون که تایتل شات بهش ندادین خدافظی کرد، مثلا قهر کرد رفت. تایتل شات بهش میدادن 100% میباخت، چون که نمیتونه ولکانوفسکی و تو راند 1 و 2 تموم کنه، نه مکس هالووی. اون موقع دیگه راند 3 و 4 و 5 بهش نشون میدادن. به هر حال من از این حرف فقط خوشم نمیومد که الکی دیگه داشتن غول میساختن از یه چیزی که هنوز راند 3 رو ندیده بودم، ولی هیچکی ندیده بود. همه راند 3 همه دیده بودن چه اتفاقی میافتاد، راند 4 رو هیچکی ندیده بود. باشم انتظارش که بیام بهش تایتل شات بدم. به هر حال الان دیگه بازنشست شده، فایتر خیلی دیدنی بود، یه مشکلی داشت، یه مشکلی نه با شوشش یا هر چیزی. به هر حال برگشتش به یو اف سی فکر نمی‌کنم، چون که دیگه رفته، الان 33 سالشه. توی کلاس‌های وزنی پایین که اینقدر سرعت احتیاجه، دست یه فدرویت این آقا مبارزه می‌کرد، 33 سالگی نداشت دیگه. فکر نمی‌کنم بیاد، فکر نمی‌کنم. دوست دارم برگرده ولی فکر نمی‌کنم. آقای ندیم 077782 آقای ندیم، سلام مزک داشت، خوبی برادر؟ مرسی، شما امیدوارم شما خوب باشی. داشت یه سوال داشتم، من طرفدار صد آتیشه سیریلگانم و اخیراً که مبارزش با ولکوف ست شد با برادر سیریلگان یعنی دیوید گان صحبت کردم راجع به این فایت. حتما شما تو فرانسه این، اینجوری که من برداشت میکنم. میگه که احتمال بسیاری قوی بعد شکست دادن ولکوف تایتل شات میگیریم. این وسط چند تا سوال پیش میاد، اینکه تکلیف اینتریم چمپیون چی میشه؟ اگه قرار باشه سیریلگان تایتل شات بگیره تکلیف اینتریم چمپ چی میشه؟ بذار همینجوری تیکه تیکه جواب بدم. اگر ببره تایتل شات میگیره، خب هیوی ویتن. آره به احتمال خیلی زیاد، ولی خب بستگی داره. همونجوری که گفت اولندش که باید اول تکلیف جان جونز مشخص بشه این وسط. آیا جان جونز دادگاهی میشه یا نه؟ مجرم شناخته میشه یا نه؟ این قدم اول. اگر مجرم شناخته شد و حالا استریپش کردن، اون موقع آره به احتمال 99% دیگه باید با برنده سیریلگان و با برنده تام اسپینال و کورتیز بلیت مبارزه کنه دیگه. این به احتمال 99%، چون کسی دیگه ای نیست. ولکوف الان پاولویچ رو قاطعانه شکست داد. حتی اگر با سیریلگان هم مبارزه نمی‌کرد امکان داشت بعداً بهش تایتل شات بدن. سیریلگان الان بیشتر واردش میشم، اما سیریلگان بیاد اونو بزنه، آره به احتمال خیلی زیاد میان بهش تایتل شات میدن. اگرم جان جون زندان نرفته باشه، با سب یو اف سی سب میکنه تا ببینه با میوچیچ چه اتفاقی میافته. اگر جان جونز میوچیچو زد، اونجا دیگه مشخص میشه آیا جان جونز میخواد بازنشسته بشه یا میخواد با قهرمان اینتری مبارزه کنه که تا به این روز هنوز نکرده. به احتمال خیلی زیاد احتمال میدم که سیریلگان فایت بعدیش با تام اسپینال باشه. هیچ فرقی نمیکنه، چون که دوباره نمیاد فایتشو با جان جونز دوباره درست کنه. آقا چه آبروریزی کرد جلو جان جونز. خب این از قسمت اول سوال شما. ممکنه بعد از فایت جونز و میوچیچ ایشون ادامه داده. من اینو نخونده بودم کامل، چون میخوام خودم هم سورپرایز بشم وقتی سوالاتون رو میخونم.
ممکنه بعد از فایت جونز و میوچیچ جونز قید فایت الکس پریرا رو بزنه، کلا وقت خداحافظی کنه و همون اینتریم چمپیون بشه چمپ اصلی. آره احتمالش هست. آره ممنون میشم جواب بدی برادر گلم. دوست داره تو و فایتر دیلی. برادر عربت ندیم از اهواز. یا سلام، اشلونك حبیبی؟ اشلونك؟ تکلم لغت العربی شوی. دمت گرم. مرسی از سوال شما. اینجا هم یه چشمه اومدن عربی. بچه اگر سوال دیگه ای دارین زیر همین ویدیو بپرسین، چون که من دیگه زیاد به سوال جواب دادم. بچه دمتون گرم. یادتون نره لایک و سابسکرایب کنین. مواظب خودتون باشین بچه. تا ویدیو بعدی میبینمتون. خداحافظ.